امشب در 24 ادامه اعتراض و اعتصاب در سراسر ایران. شعارهای ضد حکومتی در مراسم خاکسپاری کشته شدگان و تیراندازی سپاه پاسداران به دانش آموزان سنندجی. 2 آذر شروع اعتصاب شرکت بهمن‌دیده. ادامه اعتصابات و تحصن کسبه و کارگران. مرکز همکاری احزاب کردستان ایران برای پنجشنبه 3 آذر فراخوان اعتصاب عمومی صادر کرد. بیانیه آمریکا درباره استفاده از آمبولانس‌ها برای سرکوب معترضان در ایران. واشنگتن میگه به تلاش‌ها برای پاسخگو کردن جمهوری اسلامی برای سرکوب وحشیانه معترضان سرعت میده. و تحریم 3 مقام نظامی امنیتی دخیل در سرکوب معترضان. آنتونی بلینکن مقامات جمهوری اسلامی را به دلیل نقض حقوق بشر تهدید کرد. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. جمهوری اسلامی تلاش کرده جلوی دفن امیر جواد اسدزاده، یکی از معترضان در مشهد رو بگیره. ماموران امنیتی به حاضران در مراسم خاکسپاری او حمله کردند. همزمان حبیب الله فتحی، یکی دیگر از معترضان هم که در دیوان دره کشته شد، بدون گواهی فوت به خاک سپرده شده. سازمان حقوق بشر کردستان گزارش داده که در طول 3 روز گذشته دست کم 14 نفر در شهرهای جوانرود، پیرانشهر، سنندج و دهقان و بوکان کشته شدند. کوروش پاژوخ، شهروند اهل روستای سورگ اسلام آباد و ساکن قصر شیرین، 2 روز پیش وقتی به قصد انجام آزمایش پزشکی راهی کرمانشاه شده بود توسط نیروهای امنیتی دستگیر میشه. 24 ساعت بعد پیکر کبود شده او در ماشینش و گوشه خیابان پیدا میشه. پلیس به خانواده‌اش گفته علت مرگ خودکشی بوده. حاضران در مراسم خاکسپاری او در کرمانشاه علیه جمهوری اسلامی شعار دادند. چهارشنبه برای دومین شب متوالی شهرک مشیریه تهران محل تجمع پراکنده مردمی بود که در حمایت از شهروندان کردنشین شعار آزادی سر می‌دادند. ویدئوهای رسیده حاکی از هجوم نیروهای امنیتی موتورسوار به سمت این منطقه است. تصاویری از مشیریه و همینطور شهرستان دهدشت در استان کوهگیلیر و بویراحمد.
گزارش‌هایی از تیراندازی نیروهای سپاه پاسداران به سمت دانش آموزان در شهرک وحدت سنندج منتشر شده. گفته شده دست کم 4 دانش آموز در جریان حملات زخمی شدند. با این همه اعتراضات دانش آموزی در شماری از مدارس ادامه داشته. جمهوری اسلامی کشتی خامنه ای جمهوری اسلامی کشتی مرگ بر خامنه ای من 16 ساله ام کشت مرگ بر خامنه ای بچه 16 ساله رو کشت. تداوم اعتراضات دانشجویی در حالیه که سرکوب نیروهای حکومتی علیه دانشجویان هم ادامه داره. به رغم این فشارها چهارشنبه شماری از دانشجویان در حمایت از شهرهای کردنشین ایران تجمع اعتراضی برگزار کردند. یکی از اساتید دانشگاه کردستان با خوندن یک بیانیه با حضور دانشجویان معترضه که شماری از اونها حجابشون را از سر برداشتن بر تداوم تحصن برای محکوم کردن هتک حرمت فضای دانشگاه تاکید میکنه. و کارمندان دانشگاه کردستان با یادآوری آزادی‌های مصرح در قانون اساسی و لزوم پایبندی به آزادی آکادمیک در فضای دانشگاهی بر حق اعتراض و انتقاد مسالمت آمیز دانشجویان، کارمندان و استادان در دانشگاه تأکید نموده و در اعتراض به بازداشت همکارانمان و دانشجویان در اینجا جمع شده ایم. لذا با توجه به ناروا بودن چنین روندی ما تا آزادی آنها به تحسن خود ادامه می‌دهیم. همچنین ما خواستار توقف هر گونه احضار، بازجویی، بازداشت و تهدید همکاران، کارمندان و دانشجویان دانشگاه کردستان از سوی نهادهای خارج از دانشگاه در قبال اعتراضهای مدنی در درون دانشگاه میباشیم. علاوه بر دانشگاه‌ها تصاویر متعددی دریافت کردیم از شعارنویسی معترضان و آتش زدن تصاویر قاسم سلیمانی و علی خامنه‌ای در خیابان‌های شهرهای مختلف. سمیرا حقوقی، روانشناس بالینی و فعال مدنی از اتاوا کانادا با ماست. خانم حقوقی، هیچ نشانی وجود نداره که حتی ادای رواداری هم بخواد حکومت از خودش نشون بده و البته منصف باشیم از اون طرف هم معترضان هم به نظر نمیاد هیچ نشانی بروز بدن که قصد عقب نشینی دارن. سلام.
ببینید حکومت جمهوری اسلامی از اساس همواره دنبال اون سرکوبه بوده و هیچ وقت رواداری رو لحاظ نکرده. البته که یک فرهنگ رواداری رو همواره میخواسته که بین مردم نشر بده و توسعه بده که به عقاید هم احترام بگذاریم. اگر که کسی میومد صدای مخالف میشد، میومد از این صحبت میکرد که باید به عقاید احترام بگذاریم. ولی اگر که مخالفی بود که مخالف جمهوری اسلامی بود، هیچ احترامی براش قائل نبود و این فرهنگ های شیک فقط صرفا برای خود این جمهوری اسلامی کار میکنن و برای اینکه صدای مخالفان رو خفه بکنه. یعنی رواداری رو هم حتی جانبدارانه جمهوری اسلامی میخواست که فرهنگ سازی بکنه و من همیشه میگفتم توی بحث‌های مختلف هم همیشه در مورد این موضوع بسیاری از افراد هم صحبت میکردن که ببینید ما رواداری با افرادی که خون ملت رو میریزن، اونها رو میکشن، حقوقشون رو نادیده میگیرن. الان واقعا ما دیگه چه رواداری داریم با کسانی که روی مردم کردستان که بی دفاع و بی سلاح هستن با اسلحه دوشکا دارن حمله میکنن؟ ما روایی نمیتونیم بداریم و جمهوری اسلامی از ابتدای امر برای مخالفینش هیچ حقی رو قائل نبوده که حالا بخواد رواداری بکنه. جمهوری اسلامی به جنایت‌هاش به عنوان ادامه میده. خانم حقوقی، بالاخره شکی ندارم که مقامات جمهوری اسلامی امید دارن که یه جوری به قول خودشون بتونن داستان رو جمع بکنن، به کنترلی برسونن، ولی به نظر نمیرسه که هیچ نشانه‌ای از فروکش کردن اعتراضها وجود داشته باشه. و بعد خود ریزشی که در بدنه جمهوری اسلامی هم هست به یه شکلیه که حتی بسیاری از کسانی که به قول خیلی از مخالفان وسط باز بودن هم الان دیگه موضعشون رو مشخص کردن. یعنی به نظر میرسه که الان یا طرفدار جمهوری اسلامی هستید یا مخالفش، دیگه جای وسطی باقی نمانده. ببینید من خیلی راستش با این موضوع موافق نیستم. ما هنوز وسط بازهای بسیار زیادی رو داریم. هنوز کسانی هستن از اصلاح طلبی و تغییر بدون خشونت دارن همچنان صحبت میکنن. هنوز کسانی هستن که در ایران امید دارن که اوضاع بهتر بشه. ولی من میخوام این رو در نظر بگیرید که جمهوری اسلامی نشان داده است به جز فریب کاری نمیکنه، نشان داده است که به جز ظلم کاری نمیکنه، فرزندان خودش رو داره میکشه. شما در هیچ کشوری نمیتونید پیدا بکنید این موضوع رو که حکومتی بیاد فرزندان خودش رو بکشه و از اون طرف هم تازه بیاد بر علیهشون تبلیغات بکنه و اون صدای اونها رو هم خفه بکنه. اینها جنایت علیه بشریت و خب بدنه نظام هم کسانی هستن که بالاخره اون خورده شهامتی هنوز مونده، خورده انگار که یه انسانیتی هنوز مانده است و خب این رو هم در نظر بگیرید که 43 سال 44 سال تبلیغاتی داره می شده که همه دشمن هستن، همه دروغ میگوین، همه قصد دارن به ما آسیب بزنن. خب مسلما افرادی هستن که فریب خوردن و ما باید آگاهی بدیم. همینجوری هی آگاهی باید بیشتر و بیشتر بشه و من مطمئنم در ادامه مسیر این جنایت ها نمیتونه ادامه پیدا بکنه و همه حتی بدنه خود حکومت هم کسانی هستند که به این جنایت ها پاسخ بدن و بگن که ما دیگه شریک چنین جرم و جنایتی نخواهیم شد. ممنونم از شما. سمیرا حقوقی، روانشناس بالینی و فعال مدنی از اتاوا. چهارشنبه دوم آذر اعتصاب کسبه و کارگران بعضی شرکت‌ها در حمایت از اعتراضات در خیابان‌ها ادامه یافت. کارکنان شرکت‌های بهمن دیزل در قزوین و آلومینیوم جنوب سالکو در استان فارس و شماری از کسبه بوکان هم امروز در اعتصاب بودند. اعتصاب و تجمع کارکنان آلومینیوم جنوب از ساعت 7 صبح چهارشنبه در شرایطی شروع شد که تعداد زیادی از نیروهای لباس شخصی، نیروی انتظامی و سپاه در میانشون حضور داشتند. شروع اعتصاب شرکت بهمن دیزل.
سلام بر مردم ایران. اینجا بوکان است و این دهمین روز متوالی که مغازه‌داران کلا مغازه‌هاشون رو بستن و هیچ جا باز نیست. خواستم بگم به کل هموطنان عزیز ما شهرهای کوچک کاری از دستمون بر نمیاد، فقط باید شهرهای بزرگ این جنبش رو به اصطلاح رقم بزنن و ما که تا جایی که امکان داشت حرکت رو انجام دادیم و بازم انجام میدیم. خواستم بگم که اگر یک روز همه با هم بدون هیچ گونه خشونتی بیایم بیرون و همصدا شعار بدیم، به کل دنیا ثابت کنیم که ما هممون ناراضی هستیم، کرد و ترک رو عرب نداریم، همه ایرانی هستیم و همه استانهای ایران معترض و تو فشار زیادی هستن و باید اینو ثابت کنیم که مردم ایران بیاید بیرون. پنجشنبه رو فراخوان زدن، بیاید بیرون، فقط بیاید بیرون. کسی که میترسه، کسی که شجاعه، اونایی که شجاعن جلوتر که میرن، اونایی که میترسن بیاید در خونتون، بیاید خیابون شلوغ شد، بیاید به هم وصل بشید که این به هیچ وجه این خیزش خاموش نشه و بردوام باشه. کارکنان آتش‌نشانی مشهد هم با تجمع در برابر استانداری این شهر تحصن کردند. مشهد 2 آذر اعتصاب آتش‌نشانان مشهد. مرکز همکاری احزاب کردستان ایران در فراخوانی از مردم خواسته در راستای آنچه همدلی و پشتیبانی از مردم مبارز کردستان خونده پنجشنبه 3 آذر اعتصاب عمومی کنند. شاهد علوی همکارم اینجا در استودیو به ما پیوسته. فردا به نظر، البته امروز هم شلوغ بود، ولی فردا به نظر میاد که روز مهمی خواهد بود با توجه به همه این فراخوان‌هایی که داده شده. بله فردا عملاً انتظار میره پنجشنبه با توجه به اینکه نخستین بار هست که مرکز همکاری احزاب کردستانی که تجربه چندین اعتصاب موفق رو داره فراخوان داده، دعوت کرد در کردستان، خیلی استقبال شده. این بار فردا در سراسر ایران پاسخ بگیره. تجربه این مدت در واقع این 3 ماهه، حالا که هنوز 3 ماه کامل نشده، این 70 چند روزه نشون داده که مردم در سراسر ایران فارغ از تنوع شیوه مبارزاتی و فارغ از هزینه بسیار بیشتری که کردها یا بلوچ‌ها میدن، عملاً این همدردی رو، همبستگی رو، ضرورتش رو احساس کردن و به این ترتیب نگاه به احزاب کردستان ایران هم تغییر پیدا کرده. اگر بعضا نگاه‌های قبلا بوده که همسو بوده با برداشتی که جمهوری اسلامی القا کرده، این برداشته شده. صحبتایی که این احزاب کردن، رهبرانشون، نمایندگانشون، در واقع بیانیه‌هاشون نشون میده که اونها مسئلهشون دموکراسی در ایران هست، همسو با سایر مردم ایران، با معترضان، با انقلابیون. به این ترتیب انصافاً خویشتن‌داری زیادی نشون دادن با توجه به همه حملاتی که جمهوری اسلامی کرده، نه فقط در داخل ایران، فراتر از مرزها تو اقلیم کردستان هم. بله عملاً این امکان رو داشتن به لحاظ لوجستیک که بیان واکنش بدن در داخل کردستان ایران، در مرزها، اما این کارو نکردن و به قول شما به تعبیر درست خویشتن‌داری کردن به خاطر که میدونن جمهوری اسلامی می‌خواسته. دست کم تحلیل فعلی همون احزاب، هم بسیار از کارشناسان خارج از اون احزاب این هست که جمهوری اسلامی میخواد اینا رو وارد جنگی بکنه، منحرف بکنه انقلاب رو، یا بتونه بهانه‌ای پیدا بکنه برای اینکه بخشی از مردم رو که براشون این شده یک امکان ترسیدن بترسونه، از در واقع به یک معنای اینو عقب نشینی بکنن از این اعتراضات. نتونسته. این فراخوانی که داده شده برای فردا
که گفت درخواست کرده، بعد نخواستن مردم به خیابون بیان، گفتن که شما اعتصاب بکنید، کارگر، دانشجو، معلم، مغازه‌دار، تمام اقشار رو دعوت کرده که اعتصاب بکنن در همبستگی با کردستان، چیزی که در خیابان مردم شعارش رو قبلا دادن. در واقع این خیلی مهمه، هم به لحاظ این که فردا بله برآورد ما این هست، تصور ما این هست که فردا اعتصابات سراسری در ایران در واقع یک ورق دیگری در این یک چیز در این انقلاب ورق خواهد زد، یک برهه دیگر رو، و مهمتر از اون به یک معنا اپوزیسیون ایرانی رو به هم نزدیکتر خواهد کرد. اون چیزی که در داخل مردم انتظار دارن که در نهایت این احزاب فارغ از اختلافات فکری، ایدئولوژیک، برنامه‌ای که برای آینده دارن، کنار هم بنشینن، برای اینکه دشمن مشترک داره کلیت مردمان ایران رو فارغ از تعلقاتشون، اساساً موجودیت انسان‌ها رو در ایران و کل ایران رو زیر سوال میبره، مقابلش بایستن. فردا روز بزرگی از این لحاظ، در واقع از این نتیجه که قراره از این روز حاصل بشه. امروز هم اعتصاب بوده، به هر حال در حدی که ما میدونیم، دست کم جدای از اون که در خبرها بود کارگران بهمن دیزل یا بازار چهاربرق تهران یا مثلا مجتمع صنایع آلومینیوم جنوب ایران، برگوکان، سقز، جوانرود، مهاباد، کرمانشاه، زیویه، اشنویه، پیرانشهر، سردشت، البته بعد از 8 روز اعتصاب پیوسته امروز مثلا در مواردی کل شهر تعطیل بود، در مواردی مغازه‌ها بعضاً نصف روز باز بودن برای اینکه مردم تامین مایحتاج بکنن. اما به هر حال اون چیزی که مشخصه و البته همبستگی که مثلا امروز در دانشگاه هنر معماری پارس به خاطر کردستان بود، فکر می‌کنم فردا روز بسیار دشواری برای جمهوری اسلامی خواهد بود، چون ظاهراً به تعبیر انقلابیون مقاومت ادامه داره. حرف از فردا زدیم، ولی امروز هم حالا کوتاه اشاره کردی، ولی نقاط مختلفی رو الان تو این گروه واتساپی تلگرامی دارم میبینم، در رشت همچنان در نقاط مختلف تهران و بعضی شهرهای دیگر باز هم تجمعاتی بود. بله، ما در سنندج در شرک وحدت داشتیم، در واقع تیراندازی شد، یک کودکی مجروح شد که خوشبختانه حالش خوبه. در مشهد خاکسپاری امیر جواد اسدزاده بود که اونجا هم درگیری شد، مردم شعار دادن، نمیدونم تصاویر مربوط اون هست یا نه. در سقز محله کریم آباد که یکی از مراکز اعتراضی سقز هست، برای ساعاتی مردم تجمع کردند. در خرم‌آباد خاکسپاری حسن زینچویی بود به همین ترتیب. در تهران که صحبت شد همون چراغ برق که اعتصاب هست درگیری هم بود، بازار در واقع بولبرینگ فروش ها بود، مشیریه تهران بود، خاکسپاری کوروش باژوخ در کرمانشاه بود و البته دهدشت بود. حالا رشت هم صحبت کردید، دهدشت بود که در اشتباه مردم اومدن بیرون. یعنی اعتراضات در کرج بود، دانش آموزان دانشگاه رو گفتن دانشگاه کردستان بعد از 2 روز تحصن ادامهش میدن، به خاطر اینکه استادی که دیروز تحصن اعلام کرد امروز از دم در خونش رو بودنش. به این ترتیب ادامه داره این وضعیت، حتی در شرایطی که ما میدونیم کماکان حکومت به شیوه سرکوب مافیا ادامه میده. مثلا من نمونه میگم برای جنبندی عرایزم، در یکی از بیمارستان‌ها، بیمارستان کوثر در سنندج، یک زخمی اونجا بود، تحت درمان بوده، نمیتونه اصلا جایی بره، اینو حمله کردن، اشکان مروتی رو بودن. علیرغم اینها بله مقاومت و اعتراض در ابعاد و شکل مختلف ادامه داره در ایران. ممنونم از تو همکارم شاهد علوی اینجا در استودیو. نرگس محمدی، زندانی سیاسی در اوین، در آستانه نشست ویژه شورای حقوق بشر سازمان ملل با ارسال نامه‌ای به ریاست این شورا نوشته مردم ایران دموکراسی و آزادی میخوان و رابطه عادی و طبیعی با جهان، اما نظام استبداد دینی با کشتار و سرکوب اونها مانع از این کار شده. این فعال مدنی محبوس در اوین گفته با اینکه زندان‌های حکومت مملو از زندانیه، هر روز در خیابان‌ها جوانان شجاع و بیگناه کشته میشن. از کشتار زنان به کشتار کودکان هم رسیدن، اما مقاومت مردم ادامه داره. او گفته از کدام نقض حقوق بشر در این حکومت بگم و نوشته به کردستان لشکر میکشن، افراد رو دستگیر میکنن، ساعت‌ها شکنجه میکنن تا علیه ظلم حکومت به خیابان نیان. از خانواده در ازای آزادی فرزند شکنجه شده به بهانه خسارت زدن به اموال عمومی اخاذی می‌کنند. شمار کشته‌های اعتراضات جاری طی 10 هفته اخیر بر اساس تازه‌ترین آمار سازمان حقوق بشر ایران دست کم 416 تنه که در این میان 51 کودک هم شناسایی شدند. جلسه ویژه شورای حقوق بشر سازمان ملل متحد روز پنجشنبه در ژنو برگزار میشه. جلسه‌ای که سفیر آلمان در کنار سفرای 50 کشور دیگه پیگیر برگزاری اون شدن و هدفش بررسی سرکوب گسترده و نقض فاحش حقوق بشر از سوی جمهوری اسلامی. قرار
قطعنامه‌ای در این جلسه به رأی گذاشته بشه تا هم از جمهوری اسلامی بخواد که به سرکوب پایان بده و هم خواستار تشکیل یک کمیته حقیقت‌یاب برای بررسی موارد نقض حقوق بشر بشه. شاهین میلانی مدیر مرکز اسناد حقوق بشر از ژنو با ماست. آقای میلانی، میدونم که شما به همراه هیئت دیگر از فعالان حقوق بشر و وکلای ایرانی الان در ژنو هستید و در حال چانه‌زنی با مقامات در مقر سازمان ملل متحد در ژنو. بیشتر در مورد سفرتون به ما بگید، به کجا رسیدید و فکر می‌کنید فردا چه اتفاقی خواهد افتاد؟ درود خدمت شما و بینندگان عزیز. ما الان در مرحله هستیم که دیگه فردا نشست برگزار خواهد شد، همه آخرین حرفاشون رو خواهند زد و دیگه فکر می‌کنم در این مرحله کشورها تصمیمشون گرفتن که چه رأی بدن. انتظار من هست که این قطعنامه تصویب میشه، حالا دقیقاً با چه میزان و چه تفاوت رأی اون رو باید ببینیم، ولی به نظر من قطعنامه فردا تصویب خواهد شد و ما شاهد تشکیل یک کمیته حقیقت‌یاب خواهیم بود از طرف سازمان ملل برای بررسی نقض حقوق بشر در ایران. ولی خب این مختص وقایع اخیر هست، پس از کشته شدن مهسا امینی بر نمیگرده مثلا به آبان 98 و از وقایع این 2 ماه اخیر رو شروع میکنه به اصطلاح تحقیق کردن راجبش تا حالا ادامه خواهد داشت تا در ماه‌های آینده ببینیم به کجا میرسه، ولی مبدأش اون خواهد بود، مبدأ شروع تحقیق. آقای میلانی، شما پیشنویسش رو دیدید، احیانا میدونید چه مفادی درش آمده؟ ببینید، نکته اصلیش همون کمیته حقیقت‌یاب هست که مسئله اصلی تفاوتش با اون چیزی تا قبل تا این لحظه بوده که همیشه قطعنامه صادر می‌شده، گزارشگر ویژه بوده، موارد نقض حقوق بشر ایران رو به اصطلاح گزارش میدادن و بعد از مقامات ایرانی می‌خواستن که به پایبند باشن. این دفعه فرق میکنه، این دفعه داریم یک کمیته حقیقت‌یابی میاد که شواهدی رو گردآوری میکنه و نگهداری میکنه و حفظ میکنه و بعداً اون شواهد میتونه در دادگاه‌های بین‌المللی، در دادگاه‌های کشورهای مختلفی که دارای صلاحیت جهانی هستن دادگاهاش، مثلا سوئد، اون چیزی که راجع به حمید نوری شاهد بودیم، در اینجور کشورها اینجور شواهد میتونه در دادگاه‌ها ارائه بشه علیه مقامات جمهوری اسلامی و علیه افرادی که در سرکوب مردم دست داشتن. بنابراین یک مقدار نوعش متفاوت است و اینطوری است که این پیام به مقامات جمهوری اسلامی و دستاندرکان سرکوب فرستاده میشه که سرکوب مردم ایران، کشتار اونها بدون عقوبت نخواهد بود در آینده. اگر این افراد بخوان از ایران خارج بشن، به کشورهای غربی مثلا برن، ممکنه هر جای دنیا که باشن و اون شرایط خاص مهیا باشه، ممکنه مورد پیگرد قضایی قرار بگیرن. این بنابراین یک قدم بیشتری، قدم خوبی است در جهت حسابرسی به جنایت‌های جمهوری اسلامی. البته خب اون چیزی که ما می‌خوایم ازش و خب مردم انتظار دارن چیز دیگه، خب اون در به اصطلاح اختیار سازمان ملل نیست که حالا بگه که جمهوری اسلامی باید بره اون حرفایی که مردم ایران دنبالشن، ولی در اون بخش حقوقیش ما شاید یک پیشرفتی هستیم نسبت به اون چیزی که تا حالا شاید بودیم. و خیلی کوتاه اگر بفرمایید، همین هیئتی که شما هم باهاش رفتید الان به ژنو، دقیقاً از دیپلمات‌های غربی چه خواستید؟ این چیزی نیست که ما تازه خواسته باشیم، مدت هاست بعد از آبان 98 اینو خواستیم که همین کمیته حقیقت‌یاب تشکیل بشه. حالا به تحت چه عنوانی، عناوین مختلفی داره، یه چیزی هست مثل سوریه بوده، مثل برمه بوده، حالا این یک نامش کمیته حقیقت‌یاب هست. اصل همون هستش که تحقیقات بشه راجع به نقض حقوق بشر در ایران. خلاصه ترجیح ما این بود که برگردیم هرچه عقب‌تر، به مثلا آبان 98 بتونیم برسیم، ولی خب اینا حالا تمرکزشون روی وقایع جاری هست. به هر حال این چیزی است که امکان پذیر بوده و ما این چیز بوده که ازشون خواستیم و فردا هم در این نشست خب سازمان‌های حقوق بشری، از جمله سازمانی که من مدیرش هستم، این مسئله رو اعلام خواهد کرد. ممنونم از شما. شاهین میلانی، مدیر مرکز اسناد حقوق بشر از ژنو.
خانواده توماج صالحی خواننده رپ اعتراضی زندانی از احتمال انتساب اتهام محاربه به او از سوی قاضی پروندهش ابراز نگرانی کردند. چنین اتهامی میتونه به صدور حکم اعدام منجر بشه. آزاده بابادی دختر خاله توماج صالحی ساعتی پیش به ایران اینترنشنال گفت مقامات قضایی در حال پرونده سازی علیه توماج صالحی هستند. به ما خبر رسید و خیلی موثقه که به شدت احتمال انتصاب حکم محاربه برای توماج زیاد شده. الان دارن به سرعت روی این پرونده کار میکنن تا خیلی سریع این پرونده رو جمع کنن. وکیل تسخیری براش تعیین کردن و حتی ما اسم وکیل تسخیری رو میدونیم، به ما گفتن، ولی خب به دلایلی اینجا بهتره که الان نگم من. و به شدت دارن پرونده سازی میکنن، خیلی سریع دارن پیش میبرن که خانواده دست و پاشون بسته بشه و نتونن کاری بکنن. ببینید شما میدونید که وقتی جمهوری اسلامی وکیل تسخیری تعیین میکنه یعنی میخواد دیگه اون متهم هیچ، اون کسی که حالا خود جمهوری اسلامی در جایگاه اتهام قرارش داده کاملا دست و پا بسته باشه و هیچ دفاعی نشه ازش انجام بشه. به خاطر اینکه به هر حال وقتی که ما از طرف خانواده یک شخص براش وکیل تعیین میشه، اونها تمام سعیشون رو میکنن که اون متهم رو از اون اتهام رو خب حالا یا کمتر کنن یا از بین ببرن. ولی وکیل تسخیری در واقع یعنی کمکی جمهوری اسلامی، یعنی اینکه دقیقاً هیچ حرفی نمیتونه زده بشه، هیچ دفاعی واقعا انجام نمیشه و تمام اون چیزهایی که میخوان منتسب کنن به اون متهم اتفاق میفته. جرم محاربه بنابر قوانین مجازات اسلامی ایران عبارت از کشیدن سلاح به قصد جان، مال یا ناموس مردم یا ارعاب اونهاست به نحوی که موجب ناامنی در محیط بشه. مهرداد قاسمفر همکارم اینجا در استودیو به ما پیوسته. این چیزی هستش که مهرداد هم خانواده او دارن میگن، امیدوارم درست نباشه ولی اگر درست باشه اتهام سنگینی هست که میتونه حکم اعدام به همراه داشته باشه. نگرانی ما و همه ناظران مسائل به هر حال ایران و زندانی‌های ایران الان همین هست که جمهوری اسلامی داره با چنین اتهاماتی علیه اتفاقاتی مثل ابراز نظر یا حد اکثر مثلا ترانه‌ای که فلان خواننده رپ موسیقی ایرانی داده چنین حکمای سنگین رو اجرا میکنه. اما واقعیت اینه که در همین نکته‌ای که الان خوندی به عنوان محاربه و توضیحی که در مورد محاربه دادی نشون میده که جمهوری اسلامی هنر رو و اشکالی از هنر رو به صورت یک اسلحه میبینه. فرقی بین اسلحه و هنر برای او وجود نداره. اسلحه‌ای که به سمتش نشانه رفته و در برابرش بی‌دفاعه. اما این بار این اسلحه موجب ناامنی مردم نیست بلکه موجب ناامنی صاحبان قدرتی است که میخوان در پشت دروغ‌هاشون در واقع سنگر بگیرن و اتفاقاتی رو رقم بزنن علیه مردم. من فرداد فکر میکنم که برای اینکه بفهمیم که چرا جمهوری اسلامی چنین حکم سنگینی رو احتمالاً علیه خواننده رپی مثل توماج صالحی خواهد داد، شاید باید یه مقداری موضوع رو از فاصله بزرگتری ببینیم. این که اصولاً چه اتفاقی افتاده. ببین جمهوری اسلامی از اول انقلاب ایران شروع کرد به بزرگترین و قویترین فیلترگذاری و سانسور کردن صدای هنر، صدای ادبیات، صدای فرهنگ در شکل اعتراضیش، در حالی که فرهنگ و هنر بخش بزرگیش در چارچوب نقد و روشنفکری اساساً در چارچوب اعتراض به ناملایمات هست که مفهوم و معنا پیدا میکنه. از قضا جمهوری اسلامی موفق شد که در حدود 4 دهه هنر اعتراضی رو به شدت منکوب بکنه در همه اشکالش. یک هنر بیخاصیت رو در واقع در ایران تبلیغ کرد و حتی در اشکالی موفق شد که بعضی از طرفداران اینجور نظریات تونستن اینو به عنوان هنر اصیل ارائه بکنن. ببخشید حرفتو قطع میکنم. و نه فقط در محدوده حاکمیتی خودش بلکه فراتر از مرزهاش و فراتر از نظام قضایی، مثل کشتن بسیاری از فعالان هنری و سیاسی مثل فرخزاد در خارج از مرزها. کاملا در خود ایران قطرهای زنجیره‌ای که تعداد فراوانی از نویسندگان و سرمایه‌های فرهنگی ما رو نابود کرد.
اما یک اتفاقی میفته فرداد، ما باش مواجه میشیم از سال 96 و اون همین است که هنر اعتراضی که در تمام 4 دهه گذشتهش منکوب و سرکوب شده بود یک باره شروع میکنه به خیزش در سطوح مختلف اجتماعی ایران و یکی از بهترین اشکال برونریزی اون از طریق موسیقی رپ هست. موسیقی رپ خیلی 10 سالی 15 سالی پیش از این اومده بود توی ایران به صورت زیرزمینی در تهران، اصفهان، شیراز اجرا میشد به وسیله بچه‌ای. منتها مضامینش رو که نگاه میکنی پر از مضامین بیهوده و اتفاقات شخصی فردی که هیچ ربطی به ضرباهنگ‌های اجتماعی نداره. اما موسیقی رپ ظرفیت‌های بسیار زیادی داشت که در موسیقی سیاهان در آمریکا تونست خودش رو متبلور بکنه و در واقع نشون داده بود قبل از این که موسیقی رپ موسیقی حاشیه است، موسیقی از در واقع فقیرترین طبقات و دردمندترین طبقات اجتماعی بیانگر در واقع مسائل اونهاست، حذف شدگانه، صدای حذف شدگانه. اما در جمهوری اسلامی شکل دیگرش بود. جمهوری اسلامی کاری باهاش نداشت، اما از 96 بود که با حضور کسانی مثل توماج صالحی و چند نفر دیگه موسیقی رپ با یک شکل دیگری خودش رو برکشید و عرضه کرد. در سال 98 ما دیدیم که توماج صالحی شد صدای جریان اجتماعی که در 98 خودش رو در واقع در خیابان‌ها نشون داده بود. بعداً در هنر اعتراضی توماج صالحی به بهترین شکلی و عالی‌ترین شکلی داده شد. موسیقی رپ به دلیل اینکه تکه زیادی بر زبان داره و میتونه از امکانات و ظرفیت‌های زبان به بهترین شکلی استفاده کنه، یک بیت قدرتمندی اون وسط هی مدام تکرار میشه و در بینش در واقع کسی که این رو میخونه داره حرف میزنه و روایت میکنه، این فرصت رو داره که خارج از در واقع خود موسیقی ناب بتونه در کلام هم خودش رو یک تشخص بسیار قوی بده و حرفش رو به راحتی و بدون ماندن در یک بندهایی که موسیقی موزون ایجاد میکنه بتونه حرف بزنه با مردم. به همین خاطر بود که امثال توماج صالحی، توماج تونستن نشون بدن که امکانات و ظرفیت‌ها این چیه. بنابراین تبدیل به یک اسلحه شد و جمهوری اسلامی از این میترسه. شما تک تک موسیقی‌های اخیر توماج صالحی رو که نگاه میکنی کم از یک بیانیه بسیار قوی نداره. موقعی که توماج رو دستگیر میکنن فرداد ما بیشتر شاهد یک انتقامگیری بودیم. شکل دستگیری توماج رو نگاه بکن خیلی متفاوته. البته که همه رو به صورت خفت کردن و زدن و اینها، حسین رونقی نمونهش بود که خودش رفت اونطوری دستگیر شد، ولی توماج رو به شکل دیگری گرفتن. من شنیدم که متاسفانه با شکنجه حتی دندونهاش رو مثلا خورد کردن، پاش الان شکسته است در یکی از خبرهایی که منتشر شده بودن این روزهای اخیر. بنابراین معلومه که شکنجه های جسمانی عجیب و غریبی رو در واقع بر او تحمیل کردن و به نوعی قربانی انتقامگیری جمهوری اسلامی شده نسبت به مخالفان خودش و موسیقی اطلاعی که در واقع توماج صالحی تولید میکنه. ممنونم از تو. همکارم مرتضی قاسم‌فر اینجا در استودیو. ایالات متحده آمریکا ضمن انتشار بیانیه‌ای سوء استفاده از آمبولانس‌ها و خدمات درمانی برای سرکوب معترضان رو در ایران محکوم کرده و گفته آمریکا و شرکاش از طریق اقدامات یکجانبه و چند جانبه ایران رو برای سرکوب وحشیانه معترضان پاسخگو می‌کنند. در این بیانیه سخنگوی وزارت خارجه آمریکا نسبت به گزارش‌های دریافتی از ایران مبنی بر سوء استفاده مقامات امنیتی جمهوری اسلامی از آمبولانس‌ها برای بازداشت معترضان و یا انتقال نیروهای حکومتی برای سرکوب اعتراضات ابراز انزجار کرده. نت پرایس گفته رویه‌ای که جمهوری اسلامی پیش گرفته نشون میده که رهبری ایران تا چه اندازه از مردمش میترسه و جای شگفتی نیست که مردم ایران در اعتراض به نقض آشکار حقوق انسانیشون به پا خواستند. نیویورک تایمز هم در گزارشی با عنوان نحوه استفاده نیروهای امنیتی در ایران از آمبولانس برای سرکوب اعتراضات گفته در کنار بی‌اعتمادی‌ها نسبت به سیستم قضایی حالا بی‌اعتمادی نسبت به سیستم پزشکی هم افزایش یافته و این جان ایرانیان بیشتری رو به خطر انداخته. نیویورک تایمز در این مقاله با تجزیه و تحلیل رفت و آمد آمبولانس‌ها به ایستگاه‌های پلیس در حداقل 6 منطقه در سرتاسر کشور گفته در مواردی این رفت و آمدها در حالی صورت گرفته که بیمارستان در نزدیکی مقر پلیس وجود داشته. پیشتر هم جامعه پزشکی ایران در تجمعاتی در چند شهر ایران خواهان توقف استفاده از تجهیزات و نشانه‌های پزشکی برای اهداف امنیتی و نظامی شده بودند.
دفتر کنترل دارایی‌های خارجی وزارت خزانه‌داری آمریکا هم 3 مقام امنیتی نظامی جمهوری اسلامی رو در پی سرکوب معترضان تحریم کرده. حسن عسکری فرماندار سنندج، علیرضا مرادی فرمانده انتظامی سنندج و محمد تقی اوسانلو فرمانده قرارگاه شمال غرب حمزه سیدالشهدای نیروی زمینی سپاه اسامی افراد تحریم شدند. معاون وزیر خزانه‌داری آمریکا در بیانیه گفته جمهوری اسلامی فرزندان ایران رو که برای آینده‌ای بهتر به خیابون‌ها آمدن هدف قرار میده و اونها رو با شلیک گلوله میکشه. برایان نلسون گفته خشونت علیه تمام معترضان در ایران از جمله در مناطق کردنشین مثل مهاباد باید متوقف بشه. سمیرا قرایی همکارم از وزارت خارجه آمریکا با ماست با جزئیات بیشتر. سمیرا. فرداد، نیویورک تایمز یک گزارش تحقیقی منتشر کرده به قلم 2 روزنامه‌نگار که بخش زیادی از جزئیاتش رو گفتی. در این گزارش به این اشاره شده که چطور مقام‌های جمهوری اسلامی ایران، سرکوبگران، نیروهای لباس شخصی، بسیجی‌ها و همینطور نیروهای ناجا از آمبولانس استفاده کردند تا بین معترضان نفوذ بکنند و بعد دست به دستگیری‌های اونها بزنند. با چندین شاهد عینی صحبت شده، از جمله یک مرد 37 ساله که در یک رستوران در حوالی دانشگاه تهران کار میکرده و به تناوب از محل کارش میتونسته ببینه که چطور نیروهای جمهوری اسلامی از آمبولانس ها استفاده میکنن برای سوار کردن معترضانی که هیچ گونه جراحتی نداشتند. مشخصا به مسئله دانشگاه شریف اشاره شده، این که چگونه در حوادث دانشگاه شریف هم از آمبولانس ها برای دستگیری افراد و جابجایی اونها استفاده شده. همزمان با انتشار این گزارش، نت پرایس سخنگوی امور خارجه آمریکا هم یک بیانیه رو منتشر کرد و در این بیانیه نسبت به این اقدامات ابراز نگرانی که در یک 24 ساعت گذشته. این دومین بیانیه‌ای است که نت پرایس میده. بیانیه پیش از این هم در رابطه با گزارش تحقیقی CNN پیرامون خشونت‌های جنسی و تجاوز بود. در این بیانیه هم باز نت پرایس تاکید میکنه که آمریکا از تمامی ابزارهایی که در اختیار داره، تلاش‌های یک جانبه، چند جانبه استفاده خواهد کرد تا چشم جهان رو به موارد گسترده نقض حقوق بشر در ایران باز بکنه. اما در رابطه با نقض حقوق بشر که ما در این 24 ساعت این 2 گزارش و بیانیه‌های وزارت خارجه آمریکا رو داشتیم، یک بسته تحریمی تازه هم داریم که از سوی وزارت خزانه‌داری امروز آمد. 3 نفر رو وزارت خزانه‌داری تحریم کرده. زیر مجموعه فرمان اجرایی 13553 هست، مصوبه 2010 به امضای باراک اوباما، که مشخصاً هدف میگیره کسانی که در داخل ایران مقام هایی که وابسته هستند به جمهوری اسلامی دست به نقض گسترده حقوق بشر میزنند. در بیانیه‌ای که منتشر شده آمده که نیروهای انتظامی جمهوری اسلامی در همراهی با سپاه برای اینکه معترضان و مخالفان رو ساکت بکنند دست به اقدامات گسترده میزنند، از جمله اینکه اونها رو شکنجه میدند، مانع از این میشن که دسترسی‌های پزشکی داشته باشند. ربایش‌های معترضان غیر مسلح از جمله کودکان رو در گزارش‌ها دیدیم و در بیانیه وزارت خزانه‌داری آمده، یا اینکه صدور احکام اعدام فراغذایی. اینها همه چیزهایی است که در بیانیه وزارت خزانه‌داری آمریکا آمده. اما اون 3 فردی که تحریم شدن مشخصا در استان‌های کردنشین ایران هستن. از سنندج 2 نفر، حسن عسکری هست که فرماندار سنندج هست و خزانه‌داری میگه پیش از این یکی از فرمانداران سپاه بود و همین نشون میده که جمهوری اسلامی یک فرمانده سپاه رو بکنه فرماندار یک شهر، نشون میده که چطور دارن از مهره‌های نظامی برای امور شهری و مدنی مدیریت شهرها استفاده میکنند. فرد دیگه علیرضا مرادی هست که فرمانده نیروهای انتظامی سنندج هست و فرد سوم محمد تقی اوسانلو از فرماندهان نیروهای زمینی سپاه پاسداران هست که کارش رصد اعتراضات در مهاباد و سرکوب گسترده معترضان بوده و این 3 فرد رو هم امروز چهارشنبه زیر تحریم قرار داده ایالات متحده. اقداماتی که به نظر میرسه زمینه‌ای هست برای جلسه ویژه شورای حقوق بشر سازمان ملل متحد که قرار هست روز پنجشنبه در ژنو برگزار بشه. ممنونم از تو سمیرا قرایی همکارم از وزارت خارجه آمریکا. در پی حملات پیاپی جمهوری اسلامی به خاک اقلیم کردستان، دولت اقلیم در نشست کابینه حملات مکرر ایران رو به خاک اقلیم محکوم کرده و از دولت مرکزی عراق، جامعه جهانی و سازمان ملل درخواست کرده تا مانع ادامه این حملات بشن.
سپاه پاسداران روز 30 آبان بار دیگه به مقر احزاب کرد در خاک اقلیم کردستان حمله موشکی و پهپادی کرد. پیش از این اسماعیل قاآنی فرمانده سپاه قدس گفته بود در صورت بسته نشدن پایگاه‌های احزاب کرد ایران در اقلیم کردستان، جمهوری اسلامی به عراق حمله زمینی میکنه. وزارت خارجه آمریکا هم طی بیانیه این حملات رو نقض تمامیت ارضی عراق خونده و محکوم کرده و از جمهوری اسلامی خواسته تا از حملات بیشتر خودداری کنه. همزمان با حملات نظامی در اقلیم کردستان در طول 10 روز گذشته سرکوب گسترده و خونین معترضان در شهرهای کردنشین هم ادامه داشته. ساعتی قبل وزارت امور خارجه آمریکا به خبرنگار ایران اینترنشنال گفت آمریکا به شدت نگران افزایش خشونت علیه معترضان به ویژه در مهاباد. وزارت خارجه آمریکا گفته سرکوب وحشیانه همراه با سالها محرومیت از حقوق بشر و اعمال خشونت‌های دولتی علیه زنان نشون میده که رهبران ایران قادر به گوش دادن به مردمشون نیستن. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی اینجا در استودیو با ماست. خانم برادوس، به نظر میرسه که دولت مرکزی عراق کم و بیش ساکت بوده در این زمینه. میدونم که نشستایی برگزار شده ولی بالاخره این اقدامی که ایران داره میکنه حمله است به یک کشور دیگر دیگه، اینطور نیست؟ خب انتظار بیشتری هم از دولت عراق نداریم، چون میدونیم که عراق حیات خلوت ایران بوده و دولت مثلا الان در قدرت سودانی کسی بوده که کاندید ایران بوده برای این پستی، پس در نتیجه نباید انتظار آنچنانی از عراق داشت. ولی به نظر من چیزی که الان مهمه اینه که سپاه پاسداران، نیروهای نظامی که نیروهای زمینی که میخوان به مرز کردستان عراق بفرستن، اینجا دیگه آخرین کارتی که داره استفاده میکنه جمهوری اسلامی. فراموش نکنیم الان در مرزهای بین کردستان عراق و کردستان ایران، در این مرز ایران بین عراق، ما نیروهای پیشمرگ یا نیروهای احزاب کردی رو نداریم و کاملا خالی شده است. و الان این نیروهای زمینی رو که میخواد به اون طرف مرز بکشونه، میخواد چیکار کنه؟ میخواد حمله کنه داخل خاک عراق، میخواد کی رو هدف قرار بده؟ ما نیروی نظامی اونجا نداریم، چون که میدونیم پایگاه احزاب کرد ایران در داخل خاک کردستان عراق و در کویه و اون مناطقی هستن که تقریبا به پایتخت به همون اربیل نزدیکترن. پس در نتیجه اینجا باید یه کاری بکنه که یک جنگی رو تو اون منطقه ایجاد کنه که ادامه بده و برای اینکه سرکوب کنه این انقلاب رو. این جنگ اگر به خاک عراق کشیده بشه، اینجاست که سازمان‌های بین‌المللی، حکومت عراق و اقلیم کردستان و آمریکا که آمریکا محافظ مجبور دفاع کنه از عراق، اینجاست که تشدید میشه. آخه کشیده شده همین الان هم، درسته که نیروی زمینی نبردن ولی عملاً دارن بمباران میکنن دیگه. ولی اینو فراموش نکنیم از بمباران اول تا سوم، بمباران اول 73 تا موشک زمین به زمین استفاده کردن با 10 ها پهپاد انتحاری. بمباران دوم سبکتر بود، کمتر بود. بمباران سوم سبکتر از قبلا بود و در بمباران سوم برای اولین بار سنتکام محکوم کرد و سنتکام گفت این حملات علیه امنیت عراق و خاورمیانه است. یعنی اینجا به نظر من دلیل این که الان داره میخواد نیروی زمینی داخل کنه و نمیتونه همینجور راحت‌تر از آسمان حمله کنه، همین برخوردی که سنتکام داشت. میدونید خب سنتکام مستقیما از کاخ سفید دستور میگیره که چه بیانیه‌ای بده. پس اینجا به نظر من دارن به ایران میگن که از این بیشتر بخوای رد شی نمیتونیم ساکت بشیم. و فراموش نکنیم همین سپاه پاسداران جز گروه تروریستیه. یعنی وقتی که شما سپاه پاسداران داخل خاک عراق میشه، آمریکا به عنوان کسی که باید در مقابل سپاه پاسداران گروه تروریستی وایسه، اینجا میتونه عکس العمل نشون بده. و چیزی که مهمه، خب الان چیزی که در کردستان عراقی، کردستان ایرانه، یک جنگ علیه یک قسمت، یک مردمی از یک سرزمین که جمهوری اسلامی دقیقاً مثل اشغالگر داره رفتار میکنه. برای همین هم تمام اون موضوعاتی که باید انجام بده، کاری که میخواد انجام بده انجام داده. من موضوع دیگه هم هست دوست دارم بهش اشاره کنم تو برنامه شما، در مورد برنامه هسته‌ای ایرانه. به نظر من جمهوری اسلامی چون که تمام کارتاشو داره استفاده میکنه، الان رو آورده به یک موضوع دیگه، غنیسازی همون برای بمب اتمی که میخواد اینجا جامعه بین الملل رو مجبور کنه خب از این کارتی که برگردی به میز گفتگو استفاده کنه. خیلی برای من که دارم مثلا تحلیل میکنم، نگاه میکنم میخواد کارت بعدیش چیه، چجوری میخواد حرکت کنه، برای من خیلی جالبه که چقدر کارت‌های سوخته داره استفاده میکنه، چون که جامعه بین الملل جامعه 2 ماه پیش نیست که بیاد دوباره روی میز گفتگو با الان اینا دیگه چاقوهای دولبه است دیگه در این مرحله. نه ببینید وقتی که دارید میگید خب الان که ما فشار میاریم چون میخوایم اورانیوم بیشتر استفاده کنیم
کنیم یا ریچ کنیم برسیم به اورانیوم 60 درجه، یعنی جایی چیکار می‌کنید؟ دارید به آمریکا و کشور اروپایی میگید برگردیم به میز گفتگو، چون که اگه برنگردیم من اورانیوم بیشتری تولید می‌کنم. ولی غافل از این که نه آمریکا نه اروپا جرأت اینو نداره که با جمهوری اسلامی بخواد سر میز گفتگو بشینه، چون که الان موقعیت جمهوری اسلامی موقعیتی نیست که بخواد باهاش مذاکره کنه. یک حکومتی که الان جهان همه جهان در مورد اون کشتاری که در مهابات در ایران دارن صحبت میکنن، اون حمایتی که از پوتین کردن، اون پهپادهایی که استفاده کردن، یعنی برای وقتی کسی در مقابل این روابط جمهوری اسلامی با جهان وقتی میخوای ببینی چی دارن و دارن چی استفاده میکنن، خیلی جالبه که تمام کارتا الان برای جمهوری اسلامی سوخته است. برای همینم به نظر من سرکوب داخل ایران شدیدتر خواهد شد. برگردیم به داستان اقلیم کردستان. فرمودید که دولت مرکزی عراق حالا به دلایل مختلف شاید خیلی اونطوری که انتظار میره ازش واکنش نشون نداده، اما در خود اقلیم دولت محلی اونجا چه گفته تا حالا؟ ببینید اقلیم کردستان چون که دولت مستقلی از عراق نیست و فراموش نکنیم اقلیم کردستان و کردها ضعیف‌ترین اکتوری هستن که یا بگیم یک حکومتی هستن که ایران میتونه حمله کنه. یعنی فشار افکار عمومی اونجا چقدر؟ شما من از نزدیک دنبال نمی‌کنم، از شما دارم میپرسم آیا اونجا خود عراقی‌ها، خود ساکنین اقلیم کردستان نمیگن که بابا چطوره که یک کشور دیگر داره حمله میکنه، بمباران میکنه ما رو؟ متاسفانه باید بگم که اگه بخوام افکار عمومی منطقه رو تحلیل کنیم، مردم عادت کردن، میدونن جمهوری اسلامی قدرتش در عراق قدرت اینو داره که حمله کنه، ولی چیزی که مردم بهش دلخوشن اینه که اگه حمله کنه به قسمت‌های عراق، خب میدونیم عراق هنوز یک کشور استیبل و ثبات امنیتی نداره هنوز، ولی اقلیم کردستان با ثبات هم نظر دیپلماتیک، تجاری و اقتصادی داره و اینکه آمریکا الان بزرگترین سفارتش در منطقه داره اقلیم کردستان داره درست میکنه، این باعث شده که متوجه بدونن که اگر قرار جمهوری اسلامی بیشتر از این جلو بره، اینجا اقلیم کردستان به حمایت از آمریکا باید جواب بده که اینجا یک امیدی هست که آمریکا جلوتر بیاد. ولی در مورد میتونن ببرن شورای امنیت موضوع رو دیگه 100% و چیزی که الان وجود داره اقلیم کردستان، من بار هم در کانال‌های کردی هم که صحبت کردم اینو گفتم که اقلیم کردستان میتونه از آمریکا درخواست این بکنه که یک حفاظت آسمانی در اقلیم کردستان تامین کنه. این وظیفه آمریکا، چون که منافع آمریکا هم اونجا هست و منافع کشور اروپایی هم اونجا هست و تنها قسمتی از عراق که امنیت داره، ولی اون قسمت امنیتی که بعد 2003 به وجود اومده تو عراق، اقلیم کردستان تنها منطقه‌ایه که ثبات امنیتی و اقتصادی داره و اگر این قسمت از عراق امنیتش رو از دست بده، یعنی اون شکستی برای آمریکا. برای همین هم آمریکا مجبوری که بیاد از اقلیم کردستان محافظت کنه. ولی در مورد افکار مردم اقلیم کردستان خیلی نکته مهمی هست. جمهوری اسلامی سعی میکنه با حملاتی که پایگاه‌های نظامی احزاب کردی انجام میده، آخرین بارم چیکار کرد؟ به اردوگاه‌های پناهندگان کرد ایران حمله کرد. سعی میکنه که مردم اقلیم کردستان به اون طرف ببره، بگن خب ما نمیخوایم کردای عراق تو این منطقه باشن چون امنیت ما رو به هم میندازن، در حالی که تا حالا چنین چیزی وجود نداشته و مردم اقلیم کردستان کمک کردن. یکی از دلایلی که همین اردوگاه‌ها ما آخرین بار حمله جمهوری اسلامی کشته نداشتیم یا زخمی نداشتیم، به خاطر اینکه مردم پناه داده بودن و اون نفاق بین کردها رو میخواد اون منطقه هم زیاد کنه، تا حالا موفق نشده. ممنونم از شما شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌المللی اینجا در استودیو با ما، و ممنونم از شما که همراه ما بودید. برنامه رو با تصاویری از واشنگتن به پایان میبریم.